سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدوارم هر جا که هستید حال دلتون خوب باشه. امروز اومدیم به کوچه بازارهای شهر زیبای ماسوله. پارت یکیشو براتون ویدیو گرفته بودیم، این قسمت دومه. میخوام کوچه بازاراشو بهتون نشون بدم. امیدوارم که تا آخر ویدیو با من همراه باشید. حتما دکمه لایکو بزنید، سابسکرایب یادتون نره و اون زنگوله رو هم روی آل بذارید و هر نظری که دارید داخل کامنت ها برای من بنویسید. بچه ما دیگه تقریبا الان بالای کوه هستیم و بازار اصلی و غرفه های اصلی این شهر دقیقا همینجاست. اگه حوصله ندارید ویدیو رو ببینید، شما میتونید دوست دارید از فضای دیگه‌اش دیدن بکنید، ویدیو رو یه خورده بزنید جلوتر، میتونید از فضای خیلی قشنگش دیدن بکنید. بچه دیگه خودتون همتون میدونید که ماسوله به صورت خونه های پلکانی معروفه و چون توی کوهستان هم هست میتونیم اینو به این تشبیه بکنیم که انگار یه 3 طبقه است و ما الان دقیقا طبقه دومش هستیم و خیلی جای قشنگی داره و شما خیلی غذاهای سنتی و حتی شیرینی های سنتی هم میتونید اینجا تهیه بکنید. خیلی شیرینی های خوشمزه‌ای داره، حتما بهتون پیشنهاد میکنم وقتی اومدید از این شیرینی ها بخورید، واقعا خوشمزه است. اینجوری هم خوبه، اینجوری بچه‌ها من سعی میکنم تو این ویدیو زیاد صحبت نکنم، شما بیشتر از فضاها و از ویوهای خیلی زیبای این شهر لذت ببرید و از بازارهای این شهر لذت ببرید. فقط خواستم اینو بهتون بگم که 2-3 تا ویدیو دیگه هم مونده که کامل بخوام بهتون نشون بدم، چون ما تا نوک کوه رفتیم. خیلی جای قشنگتری هم هست. اگه اون بالا رو بخواید دقت بکنید، ابرم داره میاد پایینتر و خیلی قشنگتر میشه. پس منتظر ویدیوهای بعدی باشید. ویدیو قبلی هم حتما ببینید، من واقعا به حمایت شما نیاز دارم. هر نظری که دارید هم میتونید داخل کامنت ها برای من بنویسید، لایک هم بکنید، سابسکرایب هم حتما بزنید.
بچه‌ها برای اومدن به این شهر 2 تا فصل واقعا خیلی مناسبه، هم خنکه، هم میتونید راحت قدم بزنید و چون اینجا وقتی بارون میاد شما اصلا نمیتونید راه برید انقدر که گلی میشه اینجا. یه دونه اول بهاره، یه دونه اول پاییز، یعنی تو تابستون شما واقعا نمیتونید بیاید اینجا. حالا درسته سرسبزتره ولی انقدر گرمه و فشار کوه زیاده شما نمیتونید بیاید. پس بهترین موقع یه دونه فصل بهار و یه دونه اول پاییزه. برش درد میشه. بچه ها تا اینجای ویدیو اگه با من همراه بودید خیلی ممنونم ازتون، از نگاه زیبایتون. حتما دکمه لایک رو بزنید، من واقعا به حمایت شما نیاز دارم. سابسکرایب یادتون نره. هر نظری هم که دارید داخل کامنت ها برای من بنویسید. منتظر پارت های بعدی شهر ماسوله هم باشید. زیاد نمیخوام تو این شهر خستتون بکنم، فقط هدف من اینه که همه جای ماسوله رو بهتون نشون بدم. پس تا ویدیو بعدی مراقب دلای زیباتون باشید.